بچه ما دید مبارکی کردیم یا نکردیم؟ ها؟ ایام شریف عیدت مبارک. این بچه خار است، میگه دیروز ایدی برای من ندادی. به او خاطر. به هر صورت بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بینندگان عزیز، عیدتان مبارک باشه. داخل حاجیا و غازیا باشین. همین که میگم داخل حاجیا و غازیا به این معنا که یک روز بخیر حاجی شوید. به هر حال به گزارش ویژه عیدی ما خوش آمدیم. تشکر از همکارایم در داخل استودیوی صبح و زندگی. یک بار دیگه عید شما هم مبارک باشه. ما به میدان هوایی بین المللی کابل هستیم. ما یک چیز به نام سفر داریم. سفر کردن. سفر از بایسکل شروع میشه. سفر با موتورسایکل، سفر با موتر، سفر با ریل و سفرهای دیگه. باز سفر از زمینی که خلاص میشه، باز یک سفر دیگه داریم، سفر هوایی. سفر هوایی در پهلوی از این که ما بگیم سفر هوایی، همین سفر کردن در طیاره شاید برای ما یک رقمک عادی است، نه؟ که برای بسیاری ها که میاین یک جای در طیاره میشینن، پایین میشن، میرن به مو جایی که میخواین، به مو کشور میرسن یا پس میرن، یک گپ بسیار اما تو خورد و کوچک بگویم. اما سفر کردن در طیاره هم گپای زیاد داره. امروز من خواستم که بیایم سفر کنیم. ای که به کجا میریم باز شما بیننده باشین. بیاز حال یک رقم رفتن آمه است. اما بسیار گپای اساسی و محکم هم داریم در این سفر. خواستیم چکر هم شود، تفریح هم شود، اصول قاعده و قوانین و داخل طیاره و بسیار گپای دیگه داریم برای شما. یعنی سر گپای در این گزارش ما گپ خواد زدیم که بسیاری وقت شما با او گپا سر خوردین اما متوجه نشدین که چه گپ‌های در او گپا بوده. به هر حال و این سفر هم با طیاره شرکت هوایی کامیر میخواهیم که پرواز کنیم بریم دیگه. که ای که کجا میریم اما تو راسته بچه میریم و تشکر میکنم از شرکت هوایی کامیر. بیاییم که بریم. توکل کل ما و شما بخت. بسم الله. این بحث هم که است از اون بحث هایی که ما شما یگان وقت میریم طرف شار، طرف فروشگاه بگویم، یا طرف کوته سنگی یا طرف خیرخانه لیسه مریم، این منطقه. اینجا بالا شدم اینی بیادر اینجا یک شیشتم تو فقط اون سن سایل داره چوتام میزنه. خسته نباشی. صحبت بخیر. نامتان بگو. از شما همچنان بخیر. نام عبدالصمد است. عبدالصمد. دریور بس هستی؟ دریور بس کامیر. بس کامیر. حالا ما دلم بود بگویم که کجا میری؟ فروشگاه کوته سنگی یا خیرخانه؟ نه فروشگاه خونه میریم. بوردینگ هرات است. تا زیر طیاره مسافری رو میبریم. بیشک تزارم. من گفتم مال خیمی که میریم اون طرف فروشگاه. نه در فروشگاه نمیشه یا رفتن بسیار بخش است. بخش است؟ بگو جا پیازو نمیشه دیگه رفتن. حالا یک چیز دیگه است که باز فرق از اینا با او بسا هست نه؟ بله یا قدر سرعت بالا ندارن، سرعتشون هم قدر به استاندارد میدان است. چند دقیقه که مسافرینا که خودت میباشن دیوال که تا میرسونیشون؟ تا امکان داره 10 دقیقه زیادتر دیگه اگر حرکت کنیم همون دورترین سوی رب یک است. یک 3 دقیقه طول میکشه زیاده باشه. حالا اگه پیاده بریم چی دمی نریم؟ رشته ورا خدا برسونیم. قانون و میدان اجازه نمیده که پیاده بریم. باید اسکورتت کنه تا زیر طیاره بریم. خیلی بخیر. تو میفهمی باز پوره شده اینجا میگن برای اینجا باز وقت آخر نماینده میاد میگه مسافرین پوره شده. خیلی باشی. سلامت باشی. قربان خواهش بخیر باشی. سفر خوش داشته باشی. قربان.
جان خیلی خوش آمدی برادر. پسند هستیم خودت داریم. یک روز خوب و خوش بود که با تسپری کردیم. اینی هم تک تکای دیگه سفر خوش داشته باشی. همکارا ان شاء الله هستن، همکاری هم راید میکنن. برای ما چیزام به خدمت باشه دیگه، ما در خدمت خدا هستیم. کم نکنه. زنده باشی. از همراهیت بسیار زیاد تشکر. تشکر از شما. بخیر خانه باشید. آباد. بخیر تشکر. باشید. بخیر این باشید. تیک تکای ماست، یکیش از ماست، یکیش از این بچه است. جانا دیگه. این البته نگوییم که چرا خورده است. این که نصف از این کجا دادیم بازوجه ما چی داریم؟ ما اونجا بوردینگیت. بوردینگیت. بوردینگیت جانا. اونجا نصفش از این اردور نصفش گرفتن. که نصف دیگه ایش بازیش ببینید داخل طیاره اجازه بده. داخل طیاره سیتتون معلوم دار باشه که سیت کدام سیت شما هستین، جایتون در کجا است. دیگه سیت خودت سیت اول است، از همکارتون هم پولیتون سیت اول. بیشک بلا بیشک بخدا. وقتم کم است، ما باید برم میگه سیت اول گرفته. موترهای دیگه وره همو سیت پیشوری که کت دریور میباشه. بخیر باشین، سفرتون خوش. بخیر. خب بیاین که اینجا که بالا میشی دیگه البته یک چیزی را باید براتون بگویم که ما یگان شوخی یکا با دریور بس هم داشتیم. اینجا دیگه که وقتی میای بالا میشی به فکر از این میشی کسایی که با سفرهای خارجی می داشته باشه، ما میگه خدا چه وقت پس بیایم به وطن، همه رفتن خودش یک کمک فکرها را یک رقم میسازه. به هر حال تکتکای ما که ما از اصول بجای. السلام علیکم. خسته نباشید. صحت شما خوب است؟ بخیر هستید؟ سلامت هستید؟ بخیر باشید. بخیر آمدید. با اولین کسی که در میدان دروازه طیاره میبینیم دیگه اینمی خودت است. بله. اول نام تو بگو. محمد یوسف پیکان، کارمند بخش خدمات مسافرین. بسیار تشکر. پیمان صاحب. پیکان صاحب. امی وظیفه خود امی اولین نگاه مسافر دیگه به خودت میخوره؟ بله بعد از خریداری تیکت. بعد از اینجا که میبینی. بله. این حال اینجا خودت چی میکنی؟ اینجا میبینی؟ وظیفه ما بعد از اینکه از داخل خلاص شد، مسافرین در جای خود نشستن، ما اسنادهای خود تکمیل میکنیم در داخل طیاره. باز مسافر که بخیر و خوبی میره در پرواز خود. اینجا دیگه باز دیگه گپا مربوط به دیگه کسا میشه. خودت دیگه باز در سفر نیست. بله نه خیر. همکارای دیگه ما هستن. تو همینجا بودی. بله سفر خوب و خوش بخیر. بخیر. اینو چک کردین؟ دو جای جای دیگه هم چک کرد. مشکل نداره. بخیر باشه. بسیار زیاد تشکر. فکر میکنم نفر آخر ما هستیم. حالت بستن قرار داشته باشد. برای بستن نمودن کمربند خویش هر دو سمت صحنه کمربند را با هم فشار داده تا زمانی که صدای کلیک به گوش ماند و برای باز نمودن کمربند هر دو سمت خصوص به صورت تدریج تنفس نمایید. اگر باید بالتان سفر می‌نمایید آخر باید بالتان با ماسک مجهز است. این طیاره دارای 6 باب درازای خروجی میباشد که دو در پیش رو، دو در وسط و اینجا در پارت آف ایرکرافت. An escape bottling system will guide. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. درنو محترم مسافرینو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د کامر هوایي کرښې کپتان محمد نادر ولی، کو پیلوټ سید اسحاق سعیدی او نور عملي لخوا ستاسو راتګ ته د آر کیو 101 وطن ته چې د هرات په لور الوتنه لري ښه راغلاست وایو. موږ د کابل نه هرات ته الوتنه کوو. زموږ د الوتنې وخت تر هرات پورې په تخمیني ډول 1 ساعت دوام کوي. درنو مسافرینو د الوتکې د جګېدو نه مخکې د خپل سیټونو کمربندونه وتړئ. سیټونه په عادي حالت کې وساتئ او مخامخ میزونه په خپلو ځایونو کې ټینګ کړئ او هم د موبایل او نورو برقي وسایلو څخه استفاده کول د الوتکې د جګېدو او کېناستلو په وخت کې په کلکه بنده ده. تاسو ته ښه او هوسا سفر غواړو. مننه. خب تشکر از اینکه با ما هستیم. بعد از اینکه داخل طیاره شدیم، اما بعض اصول و قاعده و قوانینی که در اول می باشه
به خاطر از اینکه مسافرین راهنمایی بکنن که چه قسم در چوکی‌های خود بشینن، چه قسم کمربند خود بسته بکنن، راهنمایی کردن. اما اینجا با استیوارد گپای داریم. شما شنیدید که استیوارد طیاره اما بسیار گپا داره. بیاین که امی استیوارد اول خود برای ما معرفی بکنه. بسم الله الرحمن الرحیم. اسم من محمود عبدالی است. یکی از استیواردهای شرکت هوایی کامر هستم. فعلا موقف ما سرمهماندار استیواردا هستم و پرواز ما از کابل به هرات است. انشالله ببینیم پروازها صحبت خواهد کردیم. بسیار تشکر، بخیر باشید. محمود جان بسیار یک بچه اجتماعی و خندروی هم است، اما چون خودش گفت که ما اینجا مسئولیت‌های زیاد داریم، منتها کم کم قسم میکنیم که زیاد نه. همونطور است؟ بله. خدا اصلا طیارم دیگه اینمی حال یک رقم دیگه اینمی حال پرواز است، یک رقم میره که تو از مرمیام کرده تیستر. بله. همونطور است؟ چیز کم. چیز کم. یک چیز دیگه خدا کنه که ساوند ما درست باشه. محمود جان، استیوارد به کی گفته میشه؟ استیوارد عموما به کسایی گفته میشه که داخل کابین می باشن، سرمهماندار یعنی مهماندار هم می باشن با سرمهماندار یا عموما ترینینگ یا میبینن و ترینینگ هم ما داخل میبینیم و بخش عملی پرکتیکل باز در ممالک خارجی که مثلا دبی است یا استانبول قسمت های کشورها میریم ترینینگ میبینیم و بعد از آن با ما لایسنس ایشیو میشه از طریق وزارت هوانوردی. از دو طریق باز با ما یعنی که وقت لایسنس یا خود گرفتیم باز استیوارد یا با ما گفته میشه که مثلا استیوارد یعنی خدمه پرواز. بله خدمه پرواز. بله. اشتباه نکنم. نه خیر. تشکر. محمود جان، همین طیاره به چند بخش تقسیم شده؟ خب در اصل طیاره به 3 قسمت تقسیم میشه که در بخش اویشن ما اصطلاح داریم بر کدام مخصوص که کاکپیت است، کابین است و گلیز است که کاکپیت عموما کپتان که کوپیلوت و انجینیر میشینن و در کابین مسافر است و ما هستیم پرواز دیگه. اینجا که ما هستیم این قسمت چی میگه دالیز طیاره میشه دیگه وطنی دیگه تقریبا و این گلی داریم. گلی عموما که بخش یک قسمت است و یک قسمت که جمع‌ستای ما خود ماست که ما میشینیم و کام قسم این چیز در آخر هم در قسمت آخر هم قسمت داریم. بله. خب محمود جان مصروف شد در طیاره دیگه، زیاد نمیتونه آدم که با استیوارد قسم بکنه، پس شاید محمود جان هم داشته باشیم. یک چیز دیگه که بر من بسیار جالب است، همین قسمت همین دالیز طیاره بودیم دیگه یا گلی که محمود جان گفت عطاالله شنیزه گفت همین بخش ما برات میگم که اینجا کجاست چی میشه. همونطور از خوب است. بله شما خوب هستین ان سلام به همگی بیننده‌های تلویزیون آریانا و با شما همکارای عزیز بازم خوش آمدید. تشکر و خیر باشید. راستی پیش از اینکه این بخش بگویید با محمود جان چند نفر دیگه میباشید شما هستین فعلا؟ ما فعلا در این طیاره قسمی که شما ببینید بوینگ 737 300 کلاسیک میگه طیاره را. در این طیاره ما 4 عملی پرواز هستیم، خدمه هستیم که داخل کابین و مسافر و به حالت اضطراری در حالت سرویس میباشیم. این قسمت اینجا چی هست؟ این جالب است نه که این الماری گاز اینجا یک دروازه است، اونجا یک دروازه. قسمی که شما میبینید از این دروازه ما داخل شدیم. این طیاره عموما دارای 6 دروازه میباشه که 4 دروازه رو ما میتونیم به حالت عادی ساده استفاده کنیم، مسافر میتونه آمده و رفته و 2 دروازه دیگه 6 دروازه به حالت امرجنسی خدای نخواسته اگر رخ داد استفاده کنه میتونیم. باز از دروازه که شما آمدین قسمی که داخل شدین دست چپ ما دروازه کاکپیت است که این دروازه دیگه از خود رستریکشن از خود می داشته باشه که هر کس داخل شدن نمیتونه و از خود یک شفر یک چیز می داشته باشه که باید داخل بره. و این منطقه را که ما شما فعلا استاد هستیم به نام گلی در ویشن یاد میکنه در وانوردی که از خود مثلا ما ترالی داریم که داخل از این با مسافر غذایش چیز که از داخل از این نگهداری میکنیم. حتی ما داش هم داریم میتونیم در اینجا غذای خود را
گرم کنیم. کافی میکر هم داریم که هوا گرم به ما میده. و تشناب داریم در پیش روی. یه تیاره دالای دو تشناب میباشه، یکی در پیش روی میباشه و یکی در آخر میباشه. مسافر میتونه و آجنت‌های اولیه خود از اون استفاده کنه. گپ مهمه گفتی مثلا آدم کمک که سرش زخمه فشار می کسری خود تازه کنه و خوب هست دیگه. اصلاش مشکل نیست، میتونه دستور خود تازه کنه. اگر یک آدم وضو کنه با وضو باز اجازه نداریم چون این سیستم تیاره و قسمی ساخته شده که در پایین لاین های برق بسیار زیاد میباشه. اوریزی باعث شاید شورتی شود و مسئولیت مسافر را در خطر بندازه. از اون خاطر ما اجازه داده نمیتونیم تو وضو کنیم. و به خاطر از اینکه بیشتر آجی صاحبای ما که میرن این سوال هم به خاطر پرسان کردن که اونا همیشه میخواین که مثلا با وضو باشن نه بعضی هایشان زیادتر تاکید میکنن. بله آجی صاحبان همیشه ما میگیم ماشاءالله آجی صاحبای ما خوب آجی صاحباست. هر چیزی که برش بگیم با این قسم عمل میکنن وضو نمیگیرن. تشکر. همین جابجایی وسایل هم خیلی مهم است. بحث‌های شاری هم که ما این طرف میرفتیم سابقا یگان چیز هم میمانده. این چقدر مهم است نیست؟ در طیاره اولیت ما مسئولیت مسافرین است. دیگه ما باید تمام بکس‌های که برای مسافرین میباشد در بالا ما به نام هترک یاد میکنیم، اوورهد لاکر یاد میکنیم. در اوجا باید نگهداری کنیم. چون خدای نخواسته اگه حالت امرجنسی رخ داد، امی بکسی که مسافر در بغل خود گرفته یا زیر پای خود مانده میتونه باعث شه یک مسافر را پرت گفته. وقتی یک مسافر رفتی دیگه تمام راه بند میشه. باز ما نمیتونیم مسافرین باید که در 90 ثانیه که ما وقت نداشته باشیم مسافرین از طیاره تخلیه کنیم، تخلیه کردن نمیتونیم. از خود بسیار مهم است و بکس‌ها باید بالا مانده شود. تشکر الله جان. یک چیز دیگر هم سوالات زیاد است. امیدوارم از خاطرات جالبت میشه بگی که همه قدر وقت که بودی در پروازها رفتی آمدی یک خاطره جالبت خاطرات جالب بسیار زیاد است. دیگه یکی از خاطره جالبم که یک تن از مسافرین وقتی که ما اعلان میکنیم اناونس میکنیم تا موبایل های خود خاموش کنیم، دیگه یکی از مسافرین از وجای عزیزم و گرامی ما بود، دیگه در موبایل خود دست میزد و هوا هم خراب بود. هوا خراب بود، طیاره شور میخورد. دیگه مسافر که بغل شیشه بودی فکر میکرد این موبایل استفاده میکنه، از اون خاطر هوا طیاره شور میخوره. دیگه سر از اون قار بود لطفاً میگه تلفن تمسک کن که هوا شور میخوره و طیاره شور میخوره تا طیاره پس حالت عادی خود بیاد. بسیار قار بود. این خاطره جالب. بسیار خاطره جالب و بسیار خنده کردیم. یک از دیگه گفت بیادر که اینمی یگان تا که کارا مگه نمی داشته باشم سوچت فشار میته که مثلا گشنه شدیم ناک یگان. چون زیادترشان آگاهی ندارن. سوچ از خاطر فشار میتن شاید هوا از وجه بیاین. بعضی خاطرات جالب بسیار زیاد را نتیجه میده. بسیار تشکر از شما. عبدالله جانم دمی سفر با ما یک جا است. خسته نباشی عبدالله. تشکر، زنده باشین. صحت خوبه؟ شکر، شما خوب هستین؟ صحتتون خوب است؟ سفر خوش میگذره؟ سفر بسیار خوب میگذره. خدمات کامیار بسیار عالی است. با وقت و با موقع است. تا حال سفر بسیار خوب گذشت. بسیار تشکر. اولی سفرت است؟ نه، قبلا ما سفر کرده بودم، اما در کامیار اولین سفرم است. من کامیار اول در کامیار اول سفر. جالب است. بعضی کسا زیاد استرس می داشته باشن، تشویش می داشته باشن که وقت سفر در طیاره می داشته باشن. از خودت چطور؟ از چی می ترسی؟ در طیاره وقتی که می سفر می؟ وقتی که در طیاره سفر میکنم قبل طبعا وقتی که طیاره بالا میشه یا وقتی که طیاره نشست میکنه یگان طیاره زیاد تکان میخوره. اینی بر ما یکم ذره اذیت دهنده میباشه. مثل که حال تکان میخوره. مثل که اینمی لازم اینه شما که میبینید اینی وقتی یکم ذره یک فشارک میاره. یک فشار میاره. دلک آدم تک رقم مفته. بالکل. مثل فکر میکنی که طیاره سقوط کرد یک دفعه من تو میشه. وار خطا میشه. بالکل. اما باز چند دفعه سفر کنی یادی میشه. بله، چند دفعه سفر کنی باز که از این بلد میشی یادی میشه. کدام وقت زیاد ترسیده باشی؟ ما بار اول ما یکم ذره ناراحت بودم بخاطر از اینکه طیاره که بار اول ما سفر میکردیم بسیار خرد بود. او تکان زیاد میخورد نسبت به این طیاره.
اون وقت ما بسیار چی میبینم ناراحت میبینم که از اینی قسمت ها دیگه بیخی این مرام یک رقم میساز. ما اصلا در این وقت نمیخواستیم صحبت بکنیم ولی خواستیم که میره برای شما با تصویر بکشیم. یعنی می لحظه رو کامرام شور میخوره که ما در حالت پرواز و البته تا چند دقیقه دیگه طیارم نشست میکنه. یعنی ارتفاع هم که پایین میاره باز یک ذره یک جول میکنه. پایین که میشه طبعا دیگه آهسته آهسته پایین میشه. خب شمال هم دایرات زیاد است طبعا دیگه تکان میخوره طیاره. یک گپ دیگه ای که همین ابرام کس نه وقت در ابر ارتفاع بلند باشه و ابر که بیاد پیشش باز دیگه چی میشه؟ یک رقم فکر میکنیم طیاره بیخی در خامه گرد کرده خدا برآمد از سرک اصلی. به هر حال من فکر نمیکنم کدام چیزی مونده باشه. اینجا وقت کم کم از در قسمت باید کوتاه گپ بزنیم و دیگه ای که می کمربند هم خیلی مهم است که نباشه جنجال جور. کمربند بسیار مهم است. بله طیاره خو یگان دفعه تکان زیاد میخوره. این کمربند بسیار مفید است. دیگه همین که تشریح میکنه کل گپا را باید ما متوجه باشیم. من یک چیزی را که دیدم تجربه کردم همین چیزی را که استیواردهای ما تشریح میکنه باید تو خوب دقیق بگیریم. راهنمایی‌های از سوچای از اینجا به خاطر اکسیژن و این طرف کمربند اینا که همش باید اصول و قاعده و قانون مراعات شه. بسیار تشکر از شما. بخیر باشید. خوش شدیم دیدیم. تشکر به این سفر یک شما. خدا کنه بخیر گذشته باشه. تشکر یک جهان. بخیر باشید. سلیمان جان در این سفر که ما بود یک نوجوان بسیار خوش اخلاق اجتماعی و سرسخت علاقمند گزارش‌های ما. گفتای دقیقه گپ هم که نزنیم که نمیشه. سلیمان چطور بود سفر؟ بله سفر خوش بود. من شما را در پایینم دیدم در پیدان و یک عکس تان گرفتم. از دور گرفتی؟ بله. و من خیش خبر ندارم. و من یک علاقه داشتم شما را ببینم و یک علاقمند شما بودم و شما بسیار تشکر. بخیر باشید. سلیمان امی در زیادتر در صفحات اجتماعی می‌بینی در تلویزیون می‌بینی گزارش‌های ما؟ در چی بودم؟ تیک تاک بودم. در تیک تاک زیادتر می‌بینی؟ بله. خب حال عراق چی می‌کنی که آمدی؟ عراق خانه کاکای ما سوابجه میرم. خب میمونی میره؟ بله. چند روز میباشی عراق؟ یک هفته وارم میباشم. یک هفته وارم. هر وقت همه قسم در طیاره میرین یا؟ بله. همه قسم در موتر خوب است که برین در موترهای 580 یا در طیاره؟ در چی بریم؟ طیاره بریم بهتره. در موتر 580 نمیشه. وضعیت خراب میشه. این خوب است که زود میرسی. بله. خوشایند است برات. بله بسیار خوشایند. خب بیشک. دی زیاد ساعت دیر میشه دیگه. بله بسیار خوشایند است. خب. ساعت هم دیر میشه. بیشک است. بسیار زیاد تشکر. باز نمیترسی در طیاره؟ کل فامیل است کردم؟ بله. چند نفر است؟ تقریبا 4-5 نفر هستیم. تشکر. کدام گفتنی اگر به ما و مردم داری از طریق کامره تلویزیون آریانا بود؟ همین گفتنی است که شما را یعنی حمایت تان کنم. خب بسیار زیاد تشکر. بخیر باشی. قربان تو. سلام بخیر. بایزاد باشی. خب تشکر از اینکه با ما هستین. ما در مهمترین قسمت طیاره هستم یا بگویم جلو طیاره، از جایی که این طیاره کنترل میشه و دست راستم هم کسی ششته که به وجودش افتخار میکنیم نادر ولی یا ولی صاحب بگویم، یکی از شخصیت های بزرگوار و کسی که سالها در همین قسمت تجربه دارن. اول خو عید شما مبارک باشه. تشکر. داخل آجا و غازی ها زنده باشین بعد شما و دستاندرکاران پروگرام برنامه شما و با جمله وطن و مردم وطن ما که در افغانستان یا در خارج افغانستان هستند سلام عرض میکنم و بعد از او عید برشان مبارک میتم و داخل آجا و غازی باشین. بسیار تشکر. بخیر باشین. البته در اینجا که من همیال هستم در این قسمت طیاره هیچ کس را اجازه نمیتن، ولی چون به دلیل از اینکه مرا وقت دادن که من اینجا مصاحبه بکنم همراه ولی صاحب منتها همه وقت دادن که ما فکر میکنم سوالای ما شما حل میشم. ولی صاحب چند سال است که شما
در همین مسلک کار میکنید؟ ما تقریبا در حدود 30 سال است که ما در این مسلک هستم پرواز میکنم. در حدود 30 سال. در حدود 30 سال بله. همین اصطلاح وطنی بگویم تیاره را میدوانیم. تیاره را میدوانیم بله. موتروان تیاره است. با اصطلاح بعضیا تیاره را میچلانم. میچلانیم بله. بسیار که کردکی وطنی بگویم. بله. ولی صاحب چند تا گپ بسیار مهم که هست دمی قسمت تیاره دواندن، تیاره چلاندن گپای داریم. مثلا یکی پیلوت است، یکی خلبان میگن، یکی کاپیتان میگن، یکی راننده میگن، یکی دریور میگن. مثل که ما مثلا در زمین موتر رفت آمد میگن دریور است. بیایم میخوایم امروز امو اصطلاح اصلیش از زبان شما بشنویم که هر کدام از این چیکاره است. کلش تقریبا یک چیز است. مثلا در زبان ما شما و لسان فارسی ما شما پیلوت میگن، مستقا با ایرانی خلبان میگن، با انگلیسی کاپیتان میگن. خب کاپیتان یا پیلوت کسی است که تمام تیاره را تحت کنترلش است، یعنی آمر عمومی. کاپیتان سر همین سوال ما باز میامدیم که اول خود گفتم باش که چند رقم میگفتن که ایش واضح ساختن که یکیش انگلیسی است و یکیش فارسی ایرانی است. فارسی خود ما شماست. ما شما پیلوت است. از ما اون پیلوت میگن. پیلوت است بس. باز به انگلیسی کاپیتان میگن. کاپیتان میگن. اینی قسمت تیاره که هست اینجا دو تا جلو معلوم میشه، دو تا وسیله را میبینم که من نمیفهم و اینی قسمت هم همو مسئله گیر اتومات است. نیست گیر اتومات نیست. از موتر اینجا گیر است. از موترهای ما که از موتر که در زمین است. از ما اینجا اکسلراتور اینجا است. خب یعنی اکسلراتور در پای شما نیست. اکسلراتور در پای نیست. اکسلراتور تیاره در دست است. در دست است بله. بریکش در پای است. منتها در موتر یک بریک داره. در تیاره دو دانه بریک است. که در دو پای پیچک میشه. در موتر یک دانه است. و این دو دانه اکسلراتور داریم برای هر انجن که است. هر تیاره 3 انجن باشه 3 دانه اکسلراتور است، اگر 4 باشه 4 دانه اکسلراتور است. این چیزایی است که بچه تا بالا میفهمیدی؟ این اولی صاحب چقدر خوب بر ما شما میفهمانم، همچنان بیننده ما. اینی دو دانه وسیله، اینی دو دانه اشترنگ است. دو مثلا کپتان طرف دست چپ می باشه، دست راست معاونش یا کوپیلوت. کمکی بله. معاونش یا کوپیلوت. بله. کپتان چی وظیفه را داره؟ کوپیلوت چی وظیفه را داره؟ اترا سردوشان یک وظیفه است. منتها کپتانی که می باشه کپتان آمر کل تیاره است. مسئولیت کل تیاره با دوش عزیز. کوپیلوت یا به لسان انگلیسی که میگن کوآپریتیو پایلوت، او کسی نفر دوم است که اون باید 80% کپتان باشه. حداقل باید 80% کپتان، اگر 100% نمیفهمه باید 80% کپتان باید بفهمه. در صورتی که یک حادثه میشه، یک چیز میشه. خب ما شما انسان هستیم، آدم گفتن نمیتونه که من چی اینقدر قدرت دارم. دفعتا انسان یک آدم میمره. مگم معاون که است، یعنی او خودش بتونه تیاره را کنترل بکنه و تیاره را بیاره پایین. مسئول که با مقام مسافر کمکی است. که باز در وقتش به درد میخوره. سیستم یک سیستم است یا دو سیستم است؟ کنترلر دو نفر است؟ نیست، سیستم یک سیستم است، منتها کنترل دو دانه است. این حال کپتان پروازی که میکنه، مثلا اگر ما بخوایم ما پرواز کنم، خودم پرواز میکنم از این طرف. اگر ما بخوایم که معاونم پرواز بکنه، برش میگم پرواز از توست، ما شیشتیم او پرواز میکنه و کنترل میکنه. اینمی قسمت در عکس‌های سابق هم در دوران مکتب بودیم، ولی صرف همین عکس تیاره که میدیم 1001 رقم سبج در اینجا هست. منتها اگر دانه دانه شاید اینا را تشریح بکنین از 2 ساعت هم زیاد شود. 2 ساعت از 2 روز زیاد میشه. از 2 روز هم گفته خود شما زیاد شود. اما تو اگر کلی بگوین که اینی چی کارا میشه، یک مقدمه یا هم یک کلی اگر بگوین در حد 1 دقیقه 2 دقیقه که وقتتان نگیرم. سیستم پروازی ما که ما پرواز میکنیم توسط از این آلات است پرواز میکنیم که خود وضعیت تیاره را نشان میده با افق. وقتی زمانی که ما پرواز میکنیم اینی تیاره است و اینی دیگه بالا آبی پایان سیاه این افق است
که اگر زمانی که ما چیز را دیدن نمیتونیم یا هوا خراب میباشه متوسط از این پرواز میکنیم، بیرون هیچ سیل نمیتونیم کردن. دیگه یه سرعت نمای ماست که چقدر سرعت داریم. این طرف ارتفاع نمای ماست. این وقتی که زمانی که پایین و بالا میشیم ما باید بفهمیم این خودش نشان میده که چقدر فیت پر منت ما دسن میکنیم، پایان میشیم یا بالا میشیم. دیگه این خود کمپاس است یا قطب نمای ماست که توسط از این قطب نما ما میتونیم پرواز بکنیم و بفهمیم استقامت خود و کدام استقامت میریم. دیگه کلگیش از خود انجن است که هر دو انجن حالت انجینا را نشان حالت انجن را نشان میده. منتها در موتور مثلا نشان نمیده، تنها اوت نشان میده یا یک چند چیز. این باز کلگیش نشان میده چون خود انجن دورانی است، دوران میکنه. این هر کدامش دوران نشان میده. این دوران پکر نشان میده. این امو گازات خروجی که از انجن بیرون میشه این درجه حرارت از او را نشان میده. باز در داخل انجن یک پکی دیگه است این از او را نشان میده. او اندازه تیله که چقدر تیل میره. مثل که امروز ما شما در موتورهای داریم که در موتور میبینین که میگه ایکانش روشن است، اما چراغک سبزش روشن که یعنی بسیار کم مصرف میکنه. این باز از خود تیل نشان میده که چقدر تیل مصرف میکنیم. ما اتوماتون باز خود ما کت از یک اکسلراتور ما چیش میکنیم، کم و زیادش میکنیم، میتونیم کنترلش بکنیم. بخیر باشیم. ایده اینه گفتم مگه دانه دانه سر کلش بری وقت گیر است. وقت گیر است. اما تمام همین سیستمی که داره میشه طیاره از همینجاست. از همینجاست کارش. خب بیاییم سر گپ جان. خب وقت میگن کم است. شما لیسنس دارین ولی صاحب؟ والا صاحب لیسنس بدون لیسنس کنه همیشه رفته. در زمین که زمین از ترافیک استاده میکنه پرسانت میکنه لیسنس نداری موتور تا میبره در شهرک. ایره خود صاحب ایرم در هر مملکتی که میریم در هر جای میریم لیسنس ما چک میشه. اگر نباشه صاحب خود ما رو شهرک میبره. ولی صاحب بسیار آدم اجتماعی هم هستن. تا بار خود دعوا کسی استاد تا نکرده لیسنس شما کجا؟ دعوا نمیشه صاحب کجا استاده کنه. خب مسئله جواز سیر باش که بسیار چیزایی از گفتم که شاید دوستار خندام بگیره. بسیار شما خنده میگیرید با سوالای من. بسیار سوالای یک رقم پیش پا افتاده شاید باشه به نظر بسیاریا، ولی مهم است بفهمیم برای معلومات و بیننده ما. جواز سیر داره. جواز سیر از اینا مو و اوراقی که داده میشه از طرف وزارت هوانوردی داده میشه که خودش راجستر مملکت بمیشه. هر طیاره که خریداری میشه باید یک نمره در پشت سرش است. اون نمره توسط وزارت هوانوردی داده میشه و توسط همون نمره در هر مملکتی که خودت میری اونمو جواز سرش است و قابل قبول است. بشک. اگر باران شوه، اگر برف بباره، اگر ابر بیایه چی میکنین؟ برفاک داره نداره؟ برفاک داره صاحب. برفاک داره. دو شیشه ما برفاک داره و دیگه سیستم گرم کن داره. بدون سیستم گرم کن رفتن نمیتونیم چون هر قدر که ارتفاع بالا میشه درجه حرارت پایان میشه. شیشه شما را عرق نمیزنه مثل که موتور باز میگن بخارین روشن کنین که پس شیشه روشن. شیشه کلش گرم میشه. خب از داخل گرم میشه، یعنی قدر گرم میباشه که اگر کدام مرغ در هوا میخوره قدرت از این داره که چون هوا سرد است خود باز هر قدر که شیشه سرد شوه قدرت شکنندگیش زیاد میشه. این موقع قدرت می داشته باشه و در هوایی که بالا میشیم باز سیستم گرم کن داریم. بعض قسمت های دیگه طیاره هم یخ میزنه در خصوصا در تشکر. من بیشتر ایجا که آمدم داخل گفتم که پیشوری چطور میبینید شما؟ پیشوری نمیبینید فقط اونجا گفتید نمیسه سبیج بیرون بسیار کم وقت مثال میگه اون میدان پایان میشه. فقط اینم قرار هوا را دیگه خب فقط آسمان از دیگه آسمان از دیگه پایان سال نمیشه. یک چیز دیگه که طیاره پنچر میشه. طیاره پنچر میشه بله. در یواخ نه جمپ است نه چقوریز نه میخ است نه کدام چیزی در روی زمین. بعضی اوقات امکاناتش هست که مثلا تایر کونه می باشه یا تایر یگان جاش زدگی می باشه خورده میشه وقتی که سرعت میگیره. یعنی هر تایر مثل که در موتور ما شما دیدیم که هر تایر یک نمره داره که با این نمره این قدر کیلومتر سرعت گرفته میتونی. وقتی که نشو تایر میکفه. در این تایر هم همونطور است. اگر تایرای نو باشه امکاناتش نیست. مگر بعضی اوقات دیدم میشه که تایرای نو هم کفیده میباشه. یعنی نشست کردن و پرواز کردن این دو حالت شاید. اگر به یاد داشته باشین یک چند سال پیشتر یک تیاره کانکورد فرانسوی سقوط کرد. یک توته آیین در روی زمین بود. او توته آیین در زیر تایر خورد، تایر کفان، تایر آمد تانکش زد، تیل در گرفت، تایر افتاد کرش کرد. یک چیز بسیار کوچک میتونه باعث بدبختی کلان شود.
چیز دیگه ای که یک ویدیو دیده بودم، یک پرنده باعث سقوط طیاره شده بود. باعث سقوط طیاره امکاناتش نیست که باعث سقوط طیاره شد تا زمانی که خود پیلوت ورخطا نشه. امکان داره که مثلا انجین کشش بکنه، انجین در انجین بخوره، انجین از بین ببره، لکن اگر پیلوت ورخطا شد خودم میکشه، اون قدر 100 یا 200 نفر که در پشت سرش است او را میکشه. اگر نیک ورخطا نشی طیاره مسئول ترین وسیله نقل است که آدم برای بیاره. یعنی هیچ وقت خود طیاره نمیفته تا زمانی که بالش بپره، یک چیزی بپره، او خدشه لیده است. و غیر از او که اگر انجینش از بین بره میتونی پس پایین شی. تو روز شده که بسیار ترسیده باشین در سفر، دور از روز تمام امید از دست داده باشین و ما که معلومات دارم در این طیاره‌های کلان نمیشه که مثلا پیلوت یا کپتان فراشوت خود بزنه، خود نجات بده، دیگه بگویه که دیگه نمیشه ما رفتم خداحافظ. یعنی هر گپی که شب یک جای میشه و تو کدام وقت شده باشه ترسیده باشه؟ نه هیچ وقت. تا هنوز اگر بترسی خود کشتی. باید هیچ وقت در زندگی آدم نترسه و ما خود دل و گرده داشته باشی که یک کاری که میشه سرت باید ورداریش. تنها خود نه، مسافر که در پشت سرت است او را میتن. جالب ترین خاطره بر شما در طول 30 سال چی بوده؟ در طول 30 سال یک دفعه ما آمدیم پرواز میکردم از دبی، می آمدم کابل، فل مسافر داشتم، فل تیل. برخواست کردیم، یک انجین ما از بین رفت. یک انجین ما از بین رفت، پس دور خوردم آمدم منتها در میدان دبی رسیدن نمیتونستم، یک میدان دیگه شد از پیششان خواهش کردم آمدم در میدان پایین شدم. فقط همه تو کدام مشکل کلان دیگه رخ نداد؟ مشکل کلان دیگه نه. خب در میدان هوایی کابل به خاطر که میگن با باور کاپیتانا پیلوتا سخت است پرواز دادن طیاره. سخت‌ترین میدان کابل است. میدان که میگن سمت شمال و جنوب پرواز میکنه. به خاطر از اینکه کابل خود میدان در داخل است، مثل کاسه واره چهار طرفش کوس که نباید باشه. که نباید. چی مشکل میتونه خلق؟ باعث از این میشه که مثلا وقتی که تو میای نمیتونی پایین شده، وقتی که بری دور دو بری میخوری در کو میخوری پایین میباشی. اینال سایه میدان دیگر رو ببینین، میدان سایش بیخی فراخ میباشه، یا خصوصا در خط پروازی در اول شروعش و در آخرش هیچ وقت تعمیر بلند منزل نخواد دیده باشه که تعمیرهای بلند منزل در آخر خط پروازی باشه، چون میشه طیاره انسان است، انجین از دست میتی دیگه میشی، ارتفاعات پایین میباشه میخوری دو. وقت پرواز میکنین میگن این جهت شمال باید معلوم باشه. این هم یک گپ. جهت شمال ما دیگه کدام چیز نداریم، جهت هر طرفی که شمال است ما باید با مقابل شمال پرواز کنیم. به خاطر چی؟ به خاطر از اینکه امو اندازه که ما میدوه طیاره و بالا میشه اون رو کم میکنه. اگر در پشت سر ما باشه یک چیز شمال تیلا میکنه، یک چیز خود طیاره میدوه، اونو مسافه بسیار طولانی را میگیره در بر میگیره. امی سوال آخرم که وقتم تمام است، امی دروازه حالت استقرار چه وقت باز میشه؟ در کدام حالت؟ در حالتی که مثلا ما یک انجین ما آتش گرفته باشه یا کدام حادثه دیگه شده باشه که وقتی که پایان میشیم باز کابین دروازه اضطراری را باز میکنه که یخمالک داره، با ما چی وطنی که بگه یخمالک داره، از طریق یخمالک ما مسافر میکشه. بسیار تشکر. خواهش میکنم لطف شما زنده باشید. خوشحال شدم دیدمتان. همچنان روزای خوب خوش داشته باشین. تشکر بر شما. افتخار بخشیدین برای ما که وقتتان را دادین. زنده باشین. کمری تلویزیون آنیران در خدمتتان است. گفتنی پیام برای مردم ما داشته باشین، برای دنیا داشته باشین. در خدمت مردم خود هستیم، همیشه خدمت کردیم و همیشه هم خدمت میکنیم و در آینده هم خدمت خواهد کردیم. با عزت باشین، سرفراز باشین. تشکر از اینکه وقت دادین. ما از اینجا باید زودتر برایم، اگر نه باز مرا خود کشیدن از اینجا، به خاطر از اینکه اینجا بسیار جای مهم است. ما هر چیز زودتر میبرایم. منتها وقت خورد بودم میگفتم چه وقت باشه که یک وقت ما بیایم همین جلو طیاره را ببینم. این ما به این آرزوی ما رسیدیم. جلو نیم کلر. آقا حالت پرواز نیست. اون وقت خوبی از اجازه نمیتن، حالا که اجازه دادن خانه امیات آباد. تشکر از محمود جان، از دوستای دیگه که حداقل تا پیش خودت ما را رساندن. زنده باشید. سلامت باشید. سرفراز باشید. بخیر باشید. بسیار تشکر. بخیر باشید.
خب تشکر از اینکه بیننده گزارش ویژه ما هستیم. البته در برنامه صبح و زندگی ما دیگه به خیر رسیدیم بعد از 1 ساعت و 5 دقیقه به میدان هوایی هرات. اینمی فعلا هم در میدان هوایی هستیم، اما چیزی را که من دیدم در این سفر ای که اقدر یعنی سفر در طیاره راحت است. اما تو نیست بچم، آدم بسیار زیاد هم تو براحتی بخصوص در ولایت ها که میرن نهایتش 1 ساعت 1.5 ساعت یا 2 ساعت راه میکنه، نه خاکپر میشی نه گرمیت میکنه، یک شکمک نان هم برات میتن، هوا هم برات میتن، اگر دستریت هم بخوایی تازه کنی میشه. اما ترس و در پولیش لذت هم میبری، اون یکان تصویر کام میتونی بگیری از کلکین یا روسی طیاره. این نازدانه ماست، نازدانه ما. مهربانی زبط تاخذ زي وقتها خیر است. بسیار زیاد تشکر. اینجا چیز کن خدا کم تانه. با عزت باشی. بسیار تشکر. میفهم. گفتم همین ویزون یک ماچ کنیم. یک تا ماچ نه چند دانه بگی. صحت خوب است، بخیر هستی. والا خوب هستی. کلاگی خوب است. والا میجا من خواست ببینم. اینا گیرت کردم. جور هستی؟ با عزت باشید. چطور هستی؟ ان شاء الله موفق باشی. خدا کم تانه. هم پروگرام اگه تا ببینم کی بسیار زیاد دیر بعد دیدیمش به خدا. چند پون بگو. والا باش که دانه یک. یک دقیقه کنی بیادر بگو گپ خدا بگو اینا لگبته. حفیظ جان بسیار زیاد علاقمندش بودم، میخواستیم که ببینیم این فضل خدا در مسیر هرات در گیرم آمد دیگه. خوش هستیم که حفیظ جان از نزدیک دیدیم. ان شاء الله موفق مایت باشی. پروگرام که بسیار زیاد بسیار تشکر. مقبول داریم. دوست داریم. افتخار ماست حفیظ جان. خدا کم بخیر باشی. شما اگر پیامی است قربان سلام. بخیر یک عکس بگیریم هم تلفن. بخیر هستین. این حالا بگو چی آوردین برای هراتیا از کابل؟ چی آوردین اک؟ حالا تو هم از کابل آمدی، ما آمدیم. خب خیر ما هم میشه اگه چیز آورده باشیم. خودت مخصوص هستی، بخیر میهمان آمدی. دنیا محبت آوردیم. ماشاءالله بسیار خوب. خوش آمدیم به شهر زیبای هرات. ما هم از کابل آمدیم، جای مزلوگر است. خب مگم مردم هرات واقعا میهمان نواز هستن. یکی از خوبیای هرات واقعا که خوشم میاد همیشه یاد میکنم در کابل پاکی و صفاییش است. واقعا بسیار شهر را صفاست. یعنی من ایران میمانم که اول از این طفل از شروع میکنم چی رقم طفلای خود تربیت دادن، چی رقم یک روش برشان یاد داده که من میخوایم امور به دیگران هم چیز یک الگو باشن که چی رقم ما شهر کابل میتونیم پاک صفا به این شکل نگاه کنیم. چرا پاکی نظافت خود چیز ایمان است و یک بسیار واقعا شهر هرات همه جایش بگردی بسیار پاک است. کل ولایت‌های ما مقبول از زیباست، اما پاکی شهر هرات واقعا بله. بسیار خوش شدم از دیدن. سفر خوب بود؟ بله بسیار سفر خوب بود. دیگه آمدیم اینجا که ترینینگ داریم برای 3-4 روز میباشیم بخیر. ان شاء الله اگه وقت داشتیم بازم میبینیم اینجا. قربان سرت. من حیث یک کسی که در این طیاره بارها سفر کردی رفتی آمدی؟ دفعه اول خونی؟ نه بسیار رفت آمد کردی. بله. من حیث یک هموطن، من حیث یک شهروند افغانستان، اینمی در طیاره مردم ما چه کارها را باید مراعات بکنه از دید یک کسی که حالا از استیوارد پرسان کردم؟ درست بسیار سوال خوب بجا کردین. اول خب مهمتر همیست که باید همیشه آدم کوشش کنه در میدان که میای 3 ساعت پیشتر بیای. واقعا اینا راست میگن که شما در میدان میایین کمک وقتتر بیاین، چون وقتتر آمدی تو میتونی تکتت منظم بگیری، بعد درست در قطار استاد شوی، تلاشیت بسیار منظم انجام میگیره، همه کارات بسیار به خوبی انجام میگیره. بعد از همه وقت در طیاره بالا میشیم نوبت مراعات کنیم. اول خانم‌ها را اجازه بدیم چون حقوق از اینا بیشتر است و باید از احترام برشان داشته باشیم چون اینا همیشه خدمت کردن در خانه برای ما. پس در این وقتا باید از برشان زیادتر اولیت برشان داشته که اول بالا شان در طیاره عمل، نظافت و بعد از او باید از کسایی که در پالی از کسایی که لنگ هستن مثلا معیوب هستن اینا را اول باید اجازه بدیم در طیاره بالا شود.
بعد از او سفیدا و یارا باید اجازه بدین در تیاره بالاشان اول از ما کده. بعد از او جوانا و در داخل تیاره کوشش کنیم که صحبت کنیم، مگم بسیار آهسته صحبت کنیم چون بر دیگران مزاحمت نشه. اول خودم تیاره بسیار صدا داره، آدم کمک به تکلیف پس پالی ازی کوشش کنیم که یگان تا مریض می باشه، یگان تا تکلیف می داشته باشه. پس به خاطر کوشش کنیم که کمک آهسته تر صحبت کنیم و نظافت، بله ها، نظافت بسیار مهم است که مراعات کنیم و از خنده بلند و از گپای بسیار بلند جلوگیری کنیم. عمل نداشته باشه. عمل بلند، عمل چیزا خو قطعا اجازه نیست در تیاره. چی خاصه در موتر سیگرت اجازه نیست، با در تیاره خو بیخی باید از سیگرت و از نسوار و از این چیزا باید از تلفن خاموش. تلفن خاموش باشه. بله. مگر گپی است که یک قلو تروش خو باید بتی ما را دیگه. چرا نه؟ هزار دفعه ان شاء الله ما در خدمت هستم، هر چی که بخواین. بله یکی از اون سینی هیراتی که میگن نه 25 رقم برنج خدا یک پتنوس است چند رقم بسیار مزه‌دار. واقعا نانای غذاهای هیراتی که بسیار مزه‌دار است. یک چیز دیگر هم براتون بگم، جوان است یک جوس هیراتی، بسیار معجون هیراتی بخورین، جوس هیراتی بسیار مزه‌دار است. بخیر باشین. بسیار تشکر. بخیر. خدا کمتون نکنه. ما دیگه اگر رفتیم طرف شار هم باز ما شما هستیم، اگر نه که نرفتیم پس میری کابل بچه یا میری طرف شار بریم یا نه. خب اگر بودیم میریم طرف شار، اگر نبودیم باز پس دیم تیاره میشینیم مستقیم دیم میدان هوایی کابل پایان خود شدیم. به خاطر کجا یک عالم کار دیگه ما مانده.